بکنین یکی یکی روزای خوشو بالا بذارین وقتی که دلا اورو بادن صادر بکنین هرچی بالا هلی یالا وی بگو ماشالله وی هلی یالا وی بگو ماشالله وی هلی یالا وی بگو ماشالله مو مثل جنوبی و گرم تو نمره خود سوز و پاکی وقتی که ندارم اتمو اینجا تیفون نقم رو گرد و خاکی هلی یالا وی بگو ماشالله وی هلی یالا وی بگو ماشالله وی هلی یالا وی بگو ماشالله داغنی هوا مثل دلگیر غروب مثل مفتون داغنی هوا مثل فایز دلگیر غروب مثل مفتون صادر بکنین حوالی صادر بکنین دار و درمون هلی یالا وی بگو ماشالله وی هلی یالا وی بگو ماشالله. خب این اولی که دیدیم این اسمش الهه نمک بود. خب بعد خیلی خوشگل بود خیلی اصلا. بعد ببینید خاکش همین خاکی که داریم روش میریم این جاده پیاده روش پر اکلیل انگار توش دونه های ریز ریز نقره هست نمیدونم چیه ولی کلا اکلیلیه همش. حالا تو فیلم دیده نمیشه ولی خیلی خوشگله. اینجا پشت سر من اینا کمپ مهاجراست. خب بعد حالا توشو نرفتم نمیدونم چیه ولی خب خوشگله. چراغ نداری؟ اصلا به درد کسی که کلاستروفوبیا داره نمیخوره. چراغ همه بزنی خانم نه دیگه الان کنسرت نه. یک دو اصلا دیگه به کشور دیگه وصله بیایی نه اینجا به جهان دیگه راه پیدایشن. یاد سریال دارک افتادم. ببینی این پشت رو ببینی این اینجا معلومه ولی خیلی تنگه. خب من از فضای بسته نمیترسم ولی اینجا داره ترسناک میشه. برو جلو همایم شما بمیرم دیگه.
خیلی تنگه، خیلی تنگه، تاریکه. دیگه نتونستم بیشتر برم. باید سینه خیز برادر. انگار برف، انگار تو غار برف. الان اومدم دره مجسمه ها. خب تازه نصف راه اومدم، اونقدر مونده، ولی خیلی خوشگله، خیلی قشنگه ها. مسیر خیلی طولانی رو باید پیاده بری. حالا بازم الان بقیه‌شو رفتم، نمیشه اینجوری رفتم چه فیلم گرفتم. رسیدم بالا، نشونتون میدم. رسیدم این بالا بالاخره. واقعا قشنگه، اصلا دریا پشت سر تا چش کار میکنه. آبه این بر اصلا خیلی خوشگله، خیلی. قسم خوردم خدایا دگر بندر نیایم، اگر آیم دوباره بشکند ساق پایم، روم قایق بگیرم به دریا شبم گفت که چرا دلبر من شده عروس مردم. قسم خوردم خدایا دگر بندر نیایم، اگر آیم دوباره بشکند ساق پایم، روم قایق بگیرم به دریا شبم گفت. میمیرم واسد هر دم، میکشه نگاه دردم. به چشم من ماهی تو، به چشم من ماهی تو، ملکه زیبایی تو، ملکه زیبایی تو، ناز و دلبری فقط خودت سری، به خاطرش میمیرم بگید بدون والا، تو گوش یار بخونید اسیر عشق بلا، به خاطرش میمیرم بگید بدون والا، تو گوش یار بخونید اسیر عشق بلا. سفر با یکی سفره در پیچ و تابی که از ارث وامانده زون مرغ دریایی خوشنوای جنوبی، بروسی به سرخ وقت خنده بیافتم، از اسبام از اسلام به دریا بیافتم. دریا چه اسم قشنگی، به دریا بیافتم، به بندر بیافتم، به دشتی بیافتم، به دشتی رسیدی بلندتر بخند، بلندتر بخند، یاد خونه بیافتم، یاد خونه بیافتم، یاد خونه بیافتم. اینجا صاحب نقره‌ای اصلا آدم نمیتونه چشش از روی زمین برداره.
واقعا نقره است، واقعا محشر. آره رنگی کم. وای چقدر گرمه. بیا نه بلندش. بیا تمام. چقدر گرمه. اصلا تهویه نداره اینجا. میترسم. خانم اول برم. وایسا نه خودم میخوام برم. وایسا بیا. وایسا باش سرت بجنه. خب دیگه تهشه. خیلی گرمه اینجا. اصلا نفس آدم بالا نمیاد ولی خیلی قشنگه. منتظریم بقیه برم. الان اینجا رودخانه زعفرانی بود. خیلی خستم مثلا اینای حرف زدن ندارم. گفتن ته این رودخونه که رودخونه نیست، خشکه خیلی خوشگله. تهش میگن خاره. یه گفتن اینم برم ببینم که با خیانه این هرچی بالا هله یالا وی بگو ماشالله وی هله یالا وی بگو ماشالله وی هله یالا